من سینا ولیعصر هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما خانوم‌ها و آقایون محترم هستم. البته نه هر خانم و آقایی‌ها، فقط آقایونی که آقا هستن و خانوم‌هایی که خانوم هستن. اشاره کردم نسبت به خانوم‌ها که شأن و منزلتشون باید رعایت بشه. اینکه بالاخره خانوم‌ها خانوم هستند. واقعا خانم بودن خانم ها خیلی چیز عجیبیه. البته از اون عجیبتر رئیس جمهور بودن کلاس ششمیاست. اینا تو کتابای درسشون انقدر با کلماتی مثل خورشید خانم و مهتاب خانم و آقا گرگه و آقا قوله روبرو شدن دیگه عادت کردن همه چی رو زنون مردونه میبینن. آقایون بانک ها، من هم به بانک های محترم و استان میگم هم به سراسر کشور، آقایون بانک ها، به این میگم پیشرفت. ما الان دیگه از تفکیک جنسیتی انسان‌ها رد شدیم. خاطره است. رسیدیم به تفکیک جنسیتی اماکن و مراکز. اگر در آینده نزدیک هم بتونیم اجسام و ابزار و وسایل رو تفکیک جنسیتی کنیم، قشنگ میشه یه دیوار بین کشور کشید که دیگه جنس‌های مخالف با هم قاطی نشن. امروز تصمیم گیری های ما در آموزش و پرورش بیشتر جنس مردانه دارد، در حالی که این جمعیت قابل توجهی از دانش آموزان ما و مادران همه دانش آموزان ما خانم هستند. مادرای همه بچه خانوم. من مطمئنم اینا یه روز دست میکنن زیر چونه، ماسکشون رو برمیدارن، ما میبینیم رئیس جمهور و وزراش همه جواد خیابانی بودن. اون موقع است که میفهمیم نه تنها مادران خانوم هستن، بلکه در نگاه شلکمران شکلات و آب نبات ها هم خانوم هستن. حتی لوازم خانگی هم خانوم هستن. تازه آجیل و ماشینای شخصی هم خانوم هستن و حتی گوجه سبز ها هم خانوم هستن. امیدوارم که شما تحریک نشده باشید و بزاق دهانتون جاری نشده باشه. خانم‌های عزیز، شما از یک گوجه سبز برای آقایون لذیذتر، خوشمزه‌تر و جذابترید. وقتی که شما توی جامعه عرض اندام میکنید، آقایون هم تحریک میشن. وقتی خانم‌ها عرض اندام میکنن، آقایون تحریک میشن دیگه. تحریک همینجوری حرکت. آقایون همینن دیگه، گوجه سبز ببینن آب دهنشون را میفته، جنس مخالف ببینن آب جای دیگه‌شون. چون اینا هم شتر کلی آب در کوهانشون ذخیره میکنن که به مناسبت‌های مختلف ازش استفاده میشه. ولی کاش این شتر جان ببخشید، این اندیشمند گرامی همینجور که با لذت گوجه سبز و گاز میزد، یه مثال عملی هم با محوریت بادمجون برامون اجرا میکرد که عمق مطلب رو بهتر درک کنیم. اولین رویدنی که اقرار به ولایت کرده بادمجان میده. تأکید میکنن زیاد بخورید. بادمجون اقرار کرده؟ معلوم نیست بدبخت و سرش چه بلایی آوردیم. بادمجونی که خودش واسه اقرار گرفتن ازش استفاده میشه لب به اعتراف گشوده. این سطح از بازجویی و اعترافگیری به نظر من فقط از یه نفر برمیاد. محضر حضرت آیت الله محسنی اجایی. تو این سفر یه چیزی برای ما داشت، ما رو کردید آیت الله. من آیت الله نیستم. لذا خواهش می‌کنم اصلاح کنید. راست میگه دیگه. بیوک میرزایی باید چند بار بیاد لقب ایشونو تو تلویزیون بگه تا یاد بگیرین. ها؟ لقب آدم‌ها رو درست به کار ببرید. الان هم هی به وزیر ارشاد میگه وزیر ارشاد. در صورتی که باید صداش کنید گشت ارشاد. من یه برنامه گفتگوی 95 دقیقه‌ای داشتم در برنامه تلویزیونی، گفتم که ما اگر من به عنوان وزیر ارشاد برخی فیلم‌ها رو مثلا نتونم با خانواده‌ام ببینم، حتما این برای عموم جامعه هم توصیه نمیشه. این اگه وزیر کشاورزی میشد در فردا میگفت خانواده ما خربوزه دوست نداره، خوردنش برای عموم جامعه توصیه نمیشه. لامصب هرچی که تو زن و بچه دوست نداری اینو که نمیشه از 80 میلیون نفر دیگه هم دریغ کرد. حالا چه فیلمی بوده که با خانواده نمیشد دید؟ نکنه بهت فیلم پورن دادن؟ آقای زرقامی به هر کدوم از اعضای کمیسیون فرهنگی یه فیلم ویدئویی خصوصی به ما داد، گفت که با عرض شرمندی این فیلم‌های مستهجنن. این رو شما ببرید امشب اگر فکر میکنید تو خونه خانواده‌تون نبینه، خود اعضا این رو ببینن.
نازی فیلمی بوده. پس کار همینه دیگه. این عمو عزت از همون زمان که رئیس صدا و سیما بود فیلم پورن می‌برد محل کارش. الان هم که رفته تو هیئت دولت تا همه وزیر وزرا رو از کت و کمر اندازه بی خیال نمیشه که. ولی به هر حال چند روز بعد از اون رفته بودن دفتر آقا شکایت صدا و سیما رو کرده بودن که صدا و سیما داره فیلم مستعجن توضیح میکنه. خب حق داشتن شکایت کنن دیگه. فیلمشو دادن بهشون، صابونش هم باید میدادن همراهش دیگه. همینجوری خوش خوش که نمیشه کار فرهنگی هنری کرد، زخم میشه. شما که در اتاق خودت نتونستی این رو ببینید، رفتی شکایت این دستگاه زیر نظر رهبری رو به رهبری انجام دادید، چطور اجازه میخواید بدید این رو مردم ببینن؟ آخه چی کشیدن اون بیچارا تا صبح از کمر درد. واقعا مسئول بودن توی کشور ما خیلی کار سختیه. فیلم کثافتکاری بقیه رو بخوای ببینی یه دردسر، فیلم کثافتکاری خودت در بیاد یه دردسر دیگه. درسته که امنیت داریم ولی تو مسائل کمر به پایین نه. من خودم نماز جمعه که میرفتم یکی از کارام بود که از دست فروشا میشستم اساسی خرید میکردم. قشنگ چون باطمه میزدم اونجا، 5 تا سوا میکردم. از وقتی مسئول شدم دیدم دیگه نمیتونم بشینم اونجا، ببخشید شورت مردونه سوا کنم. یعنی اینو احساس کردم یه محدودیت شد برام. محدود شده دیگه، نمیتونه چون باطمه بزنه گوشه فیلم. فقط رو میز مدیریت. واقعا مسئولین دلسوز ما دیگه از مرحله دلسوزی فراتر رفتن و به خاطر مردم دارن تبدیل میشن به مسئولین عرقسوز. الان بری جلسه هیئت دولت شورتا همگی سوراخ و پاره، طفلیا پودر بچه بعد بزنن لاپاشون برن سر کار. به خانومم میگم من دیگه نمیتونم برم. شما که میری بازار بعضی موقع که میخری اگه دیدی مثلا لباسای زیر بزرگه واسه من بگیر. واقعا شفافیت یعنی همین که مردم از سایز شورت وزیرشون هم خبر داشته باشن، مثل الان که میدونن طرف ماماندوز سیکس لارج میپوشه. خیلی خوبه. خدایی سیاستمدار شورتی داشتن خیلی بهتر از سیاستمدار گوزوه. آنطور که گفته می شود حین صحبت با کامیلا پارکس همسر شاهزاده چارلز ولیعهد انگلیس با درودی بایدن در رفته و صدای آن به قدری بلند بوده که طرف مقابل نمیتوانست آن را نشنیده بگیرد. این باد معده در واقع زنگ استکبار ستیزیه که بعداً بهش اشاره میکنیم، ولی به هر حال سن و سالی ازش گذشته دیگه. شما فکر کنین واسه چی جلسات اکثر مسئولای ما پخش زنده تلویزیونی نداره؟ پس چون اونجا دیگه در حد تکنوازی نیست، چنان ارکستر سمفونیکی راه میفته که کسی از جلو درش رد بشه حس بویایی و شنواییشو با هم از دست میده. اما اینا مهم نیست. مهم اینه که همون گوز رئیس جمهور آمریکا اثرش بر اقتصاد ما از گوزگوزای مسئولای خود ما بیشتر بود. معصومه ابتکار: اشغال سفارت آمریکا هزینه داشته ولی فوایدش خیلی بیشتر بوده است. خداییش راست میگه. اگه الان آمریکا تو ایران سفارت داشت، دانشجوهای خودجوش ارزشمدار یکی یه قابلمه لوبیا و یه کاسه باقالی میخوردن میرفتن از دیوار سفارت آمریکا بالا با شعار تا بایدن رو ندوزیم آروم نمیگوگوزیم تا صبح باد معده استکبار جهانی رو تلافی میکردن. واقعا دست درد نکنه. فواید اون تسخیر لانه جاسوسی خیلی زیاد بود، به خصوص واسه بچه خودت. خانم ابتکار که ابتدای انقلاب جزء دانشجویان پیرو خط امام بوده، چرا الان پسرش تو آمریکا درس میخونه و زندگی میکنه؟ خب پسر من از همون نسل دهه 60 و 70 هست دیگه. آره دیگه همون نسل. نه دهه 60 کلا به 2 نسل تقسیم میشن. یه نسل سوخته که نه کار گیر آوردن، نه زن گرفتن، نه خونه زندگی دارن، و یه نسل پدر سوخته که بابا ننه‌شون از دیوار سفارت رفتن بالا، خودشون هم از پله‌های ترقی و الان رسیدن به آمریکا. You said yourself that if there was an attack on this embassy, that you would destroy the hostages. Could you really do that? Yes, we mean it. Could you personally lift up a gun, Yes. put it to the head of one of these people and kill him? Yes, when I have seen a gun being lifted up. البته نه فقط به سر، اینا به پا میتونن شلیک کنن. به هر حال یه مادر فداکار واسه یه رفاه و آسایش آینده یه بچه هاش هر کاری حاضره بکنه. شلیک به سر انسان و مستکبر کشی و استکبار ستیزی که چیزی نیست. زنگ استکبار ستیزی رو به صدا در می آوریم همه با هم. این همون زنگ استکبار ستیزی بود که بالاتر صداش در اومده بود، منتها صداش اینجوری بود. ولی خدایش با این چکش به جنگ گردو و بادوم هم نمیشه رفت دیگه. اینا باهاش رفتن به جنگ استکبار جهانی. همچین رشادتی جاش تو کتابای درسی خالی نیست واقعا. پرونده خباست‌ها و دناعت‌ها و توطئه‌های آمریکا رو هم در جای جای کشور عزیزمون ایران و هم در سراسر دنیا باید به جامعه دانش آموزی بنمایانیم. یکی از این ظرفیت‌ها که خیلی میتونه موثر باشه طبیعتاً ظرفیت کتاب‌های درسی است.
خب به سلامتی احتمالاً به زودی دهقان فداکار جای خودش رو به ترامپ زناکار میده. داستان پتروس هم تغییر میدن، میگن پتروس انگشت به جای سوراخ صد کرده بود تو سوراخ بایدن که آمریکا رو باد نبره. تو کتابا به هر حال کتابای درسی ما خیلی مهمه دیگه. البته باز حالا خوبه پرونده جنایات آمریکا تو کتاب درسی جا میشه. پرونده جفنگیات بعضی رو بخوان یه زمانی یه جایی چاپ کنن که کل درختای جنگل آمازون هم تبدیل به کاغذ بشه، بازم کم میاد. خود مایی هم که اینجا خدمت شما هستیم شاید براتون جالب باشه که خود ما دچار مشکلات معیشتی هستیم. شما تو خرید ما یه مقدار شاید برای ما خرید هم حتی و در خیلی موارد دیگر که من حالا نمیخوام وارد مصادیق بشم. بیچاره خداییش مشکلات معیشتی وزیر وزرا از مردم عادی خیلی بیشتره. حالا مصادیقشو ایشون نخواست بگه، من میگم. شما 500 600 متر خونه رو بخوای کارگر بگیری بیاد تمیز کنه، میدونی چقدر میشه؟ هزینه یه استهلاک ماشین میلیاردی میدونی چقدر بالاست؟ بیمش. تازه ماه به ماه هم که باید به دلار واسه آقازاده هاشون پول بفرستن خارج. واقعا آقای رئیسی اگه شخصا وارد گود نشه کمر مسئولین زیر فشار مشکلات میشکنه. اما 4 و 900 اینا ما میگیم. شما ما چقدر میگید؟ ما ولده همین طبق پدر کاره دیگه. با سابقه همین 4 خورده. ان شاء الله خدا به زندگیتون برکت بده. به خدا من روی این ویدیو اصلا حرف نزنم من با مزه است. من چی اضافه کنم آخه به این؟ فقط خدا رو شکر کنیم بابا رئیس جمهور شده پزشک نشده. اگر نه مریض با تومور مغزی بهش مراجعه می‌کردیم فقط میگفت سر درد میکنه؟ چقدر درد میکنه؟ چه جوری درد میکنه؟ خیلی خب خدا شفا بهتون بده، هیچ مشکلی نیست. دارو هست. داروخونه این هفته بدید که 2 ساله دارم خط عمل کار میکنم رفتم دیدم دارو هست. هیچ مشکلی نیست. خودش رفته اون پشت دیده. حالا چیه اون پشت تو تاریکی داخل انبار نشونش دادن دیگه من نمیدونم. به هر حال مهم اینه که مشکلی نیست. قدر این شرایط بدون مشکل باید بدونین. و کسایی که میخوان در واقع واکسن بگیرن به صورت هزینه پرداخت کنن که خب ستاد ملی و ریاست محترم جمهور کاملا مخالف این مسائل بودن. واقعا این توفیق نعمتی که الان فراهم شده رو ما باید به شکلی قدر بدونیم. من الان که فکرشو میکنم میبینم اون کوکب خانم خیلی هم زن خاصی نبود. از شیر و ماست کره گرفتن که هنر نیست. هر وقت اون مثل این عزیزان از کره بگیره اون وقت اسمشو بعد بیارن تو کتاب درسی. یعنی واکسنی که تو گینه بیساو هم رایگان زدنش اینا می‌خواستن پول بگیرن بابتش. بابا مریدای این حکیم کتاب سوزیان مفتی هم حاضر نیستن واکسن بزنن، تو می‌خواستی پول بگیری؟ مناظره علمی یعنی 2 نفر بیان جلوی دوربین، یکیشون از پیشرفت تکنولوژی علم پزشکی دفاع کنه، یکی هم از فرو کردن روغن بنفشه در مقعد و خوردن شاش شتر. اون دیگه اسمش مناظره نیست، میشه مشاعره. اونم مشاعره با شعرهای بهار رهنما. از 17 سالگی کار کردم و رو پای خودم وایسادم. طبیعتا وقتی که من این همه سال کار کردم خیلی عادیه که بتونم در این سن یه آسایش خاطر مالی داشته باشم. آدمی که بعد از 30 سال کار کردن نتونه زندگی خوب داشته باشه به نظر من آدم بی دست و پایه. بله ایشون از 17 سالگی کار کرده، منتها فقط زبونش، مغزش از همون اول تو مرخصی بوده، دست به سیاه و سفید نداره تا حالا. نو مغز انیوی. نو روغن انیوی. البته بهار خانم یه چند تا کتاب شعرم چاپ کرده که فرازهایی از اون رو با هم زمزمه میکنیم. یه پیانوی قشنگ به من بده. من عاشق غافلگیریم، من خر، من احمق. بیوگرافی یا شعره؟ یادش خوش، خر احمق بی‌نظیر شهر قصه. آها منظورش خر دیگه. روزگاری که این روزها سخت دور می نماید، سخت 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 و سخت. خدایی شنیدن این اثر چقدر کیف داشت؟ به اندازه چند همسری کیف داشت؟ سوال اینه آیا ازدواج تک همسری بهتره یا چند همسری؟ هرچی تعداد بیشتر باشه خب کیفش بیشتره، فانش بیشتره. اونجوری که فقط واسه تو کیفش بیشتره. اگه راست میگی 4 تا مردم کمکی بیار ببینیم بازم کیفش بیشتره یا کفش. چون
چون برخلاف تصور تو زنام آدمن دیگه، همون اندازه که تو میخوای کیف کنی حق کیف کردن دارن. البته تو اگه شعور و فهم این چیزا رو داشتی که تشکیل خانواده رو با مسابقه محله اشتباه نمیگرفتی. یه منفعت دیگه که داره بازیای دست جمعیه. وسطی بازی کردن تو خانواده چند همسری خیلی فانه. چرا؟ چون 10-15 نفرن که همه به هم دیگه محرمن. اصلا نیازی نیست که شما نگران نامحرم و محرم باشی. وای چه خوب. چون یکی از مشکلات ما واقعا همین وسطی بازی کردن با محارم بود که حل شد الحمدلله. حالا چه جوری وسطی بازی میکنین؟ تو رو میذارم وسط هر کی زودتر بسره؟ البته نمیشه منکر شد که چند همسری مزیت زیاد داره، به خصوص اگه از خانواده خوبی مثل خانواده شهردار جدید دختر بگیرن. اونجوری دیگه خودش و آبا و اجدادش تا ابد نونشون تو روغنه. آقای مسعود فیاضی خب همونطوری که تو رسانه‌ها اشاره شده از خویشاوندان آقای زاکانی شهردار تهران هستن، برادر داماد ایشون هستن. ول نمی‌کنین تا فک فامیلشون نره. خدا رو شکر کنیم قانون تعدد همسر مال آقایونه و خانم‌ها فقط یه بار میتونن ازدواج کنن. این اگه میتونست دخترشو 2-3 بار دیگه هم شوهر بده، الان احتمالاً به جای منم یکم فک فامیلای داماد زاکانی داشت برنامه رو اجرا می‌کرد. آهای داماد سر به زیر آماده باش، آماده باش تا داش تو کردن وزیر، آماده باش آماده باش داداش خوبت رو ببین واسه وزارت آمده، با فک و فامیل زنش برای غارت آمده. آهای داماد خیلی بدی، آماده باش آماده باش ما هم میریم بخش بعدی، آماده باش آماده باش آماده. میخندین خانم، خنده نداره. سلام علیکم. سلام جان. خوبی؟ احوال شما چیه این الان گوشی تو لیوان؟ برای اینکه شما بتونی جنسیتش رو تشخیص بدی. جنسیت خیار و نارنگی رو من تشخیص بدم. آره لطفاً امتحان کن ببین. ما الان به اون مرحله تفکیک جنسیتی میراه نرسیدیم ما الان فقط اماکن و مراکز و نه انسان ها که هیچی گفتم در آینده. ما هنوز نرسیدیم که. بعد من الان چه جوری تفکیکه؟ حالا تو بگو ببینم کدوم. الان من مثلا جنسیت اینا رو بخوام بعد بخورم اول. خب باش بخور. بخورم ببینم. نه دیگه راست میگی اینو بخور اول. نه اونو حدس میزنم جنسیتش چیه. ولی بذار ببینم این چیه جنسیتش. یک تعارف هم بکن. نه کووید داری نمیخوام. بس بزنم. چیه حالا؟ مرده. آره. پس بدش ببین. وای من چیز میذار تا شما چیز میذار این چه خبره؟ مرد زن جنسیت من نارنگی. چیز میذار ببین. چیز میذار چیز میذار چیز میذار. اینا چرا خوابن؟ شب جمعه است یعنی خجالتم نمیکشن. الان بیدارشون میکنم دست به کارشن. از تو کشوی بغل تخت ابزارهای جلوگیریشون رو برداشتی؟ آره همه رو انداختم صد ناشخوان. خب خوبه. مشترک مورد نظر تبریک، شما برنده بسته تشویقی فرزندآوری شدید. هر بچه 3 گیگ اینترنت رایگان به اضافه 5 دقیقه مکالمه درون شبکه‌ای رایگان. ای بابا چقدر مسیج چرت و پرت میفرستن این وقت شب. مشترک گرامی تخفیف 15% سفارش غذای آنلاین با کد تخفیف فرسکید. فقط کافی است همین الان بچه اول خود را تولید کنید. ای بابا بازم پیامک تبلیغاتی؟ شعور ندارن این موقع شب پیام ندن؟ فایده نداره انگار. هر کار میکنم تشویق نمیشه به فرزند آوری. خب پس باید سیاست‌های تنبیهی رو پیش بگیریم. این یارو چی کار است؟ طبق استعلامی که گرفتیم کارمند بانکه. بذار من یه زنگ بهش بزنم. سلام، از بخش نیروی انسانی بانک تماس میگیریم. این وقت شب چی شده؟ شما اخراجید.
من چرا آخه؟ نقشنامه کارگزینیه. گفتن کسایی که بچه ندارن از فردا نیان سر کار. خب من الان باید چیکار کنم؟ یعنی نمیدونی باید چیکار کنی؟ به هر حال از ما گفتن بود فردا اگه با تست مثبت باروری خانومتون نیومدی سر کار دیگه کلا نیا. خداحافظ. کی بود این وقت شب؟ هیچی، بانک بود. خانم راستی چه خوشگل شدی امشب. الهی قربونت برم من. ایول جواب داد. یه نور قرمز به تابون براشون. بذار منم با بلوتوث وصل بشم به بلنگو براشون یه آهنگ رمانتیک بزنم. اوه اشتباه شد. از گروه مریدان 11 به مرکز باروری. مریدان به گوشم. عملیات با موفقیت انجام شد. تکرار میکنم، عملیات با موفقیت انجام شد. سوژه همکنون مشغول فرزندآوریه. خدا قوت. خواهش میکنم، عملیات خیلی سخت و طاقت فرسایی بود. از مرکز جلوگیری به مریدان 11. مرکز به گوشم. یه مورد اقدام وازکتومی گزارش شده در محدوده غرب. شما میتونید عازم شین؟ بله همین الان. محدوده عملیات آنها تخت خوابهای مردم، شورت مردم و کمرهای مردم است. دشمنان آنها غربالگران، تک‌فرزندها و داروخانه ها هستند. هشدار برای مریدان 11. چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چه خبر؟ الان مشکل حل شد دیگه. مشکلم حل شد. آره اون که مشخص شد. میمونه استعدادها که اونام جنسیت که اونام مشخص ولی نه یک ویدیویی وایرال شده بود. فکر کنم تو هم استوریش کرده بودی. ولی خیلی باحاله. من گفتم هی پدر و پسره. آره اون اول ببینیم. ببینیم اونو ببینیم. خیلی باحاله. خیلی باحاله. خیلی بابای باحالی بود. مثلا پس کردنی آخرش عالی فوق‌العاده بود. خب استعدادهای دیگه چی داریم بازم؟ زیاد استعداد داریم. 2 تا بیشتر نمیتونیم. از بهتریناش چشم. Ami de souffrance, pour jamais te commencer. Je suis canette sans importance. Sauvi, je suis tabi barou, je dis un bout, c'est dans le métro, viens danser. Oubliez ma peine immense, je veux m'enfuir que de commencer. Pour ma douce souffrance. Jour le monde ciel, jour la nuit, je danse avec la bombe à pluie. À bout d'amour, dame de miel, je danse, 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 danse. Don't waste it, you better not, you better not. خیلی خوب بود. خیلی خوب بود واقعا. دم بچه‌ها گرم. و چجوری بفرستن ویدیوهاشونو؟ لطفاً به سوژه یاب در تلگرام بفرستین. ویدیوهاتونو خیلی ادیت نکنین، چیزی ننویسین. لازم ساده باشه. دوربینو بذارین جلوتون، انجام بدین کارتونو. خیلی هم ممنون. من کار دارم. یه چیز بگو دیگه. چی بگم قربونت برم دیگه. تو بچه‌ها منتظرم. این مسابقه رو فک فامیلای ما رو 1-2 تاشون زنگ زدن گفتن اگه میشه. نه ما اصلا پارتی بازی نداریم. از طریق اون فرم ثبت نام میکنن. تمام اینایی که شرکت کردن همه دختر خاله‌ها و پسر خاله‌ها بودن. چرا دروغ؟ نه خیر. حالا میبینی اصلا این همه لهجه‌های مختلف، این همه از نقاط مختلف، یعنی ادا در میارن. همه نشستن برای من یکی و نه دیگه فک فامیلای مختلف در نقاط مختلف کشور داری، ربطی نداره که. نه تقلب نمی‌کنه. خیلی خب برو ببینیم حالا این هفته برنده چه میکنه.
امیدوارم برنده این هفته روزگارتو سیاه کنه. پدر من. برو بریم. مرسی از همگی. یک مسابقه دیگه و یک برنده دیگه. چرا برنده؟ چون هر جور بازی کنین بالاخره یکی از این مبالغ رو میبرین، از 1000 تومان تا 7 میلیون تومان که پشت این جعبه ها از 1 تا 9 پنهان شدن. خب ببینیم قرعه به نام کی افتاده. دوست عزیز صدای منو میشنوی؟ خودتو معرفی کن. بله خیلی ممنون. صدا میاد. به به صدای شما میاد. چطوری عزیزم؟ اسمت چیه؟ میلاد هستم از شهر شهید پرور کوتاهیای ترکیه. از کی تا حالا ترکیه شهید پرور شد؟ میلاد جان چی کار میکنی اونجا؟ منتظر جوابی یا جواب گرفتی؟ نه من هنوز مصاحبه نشدم. به امید خدا که مصاحبه میشم و قبولی میگیرم و به امید خدا کانادا. قبولی 100%. حالا امروز اگه ببری بیشترین مبلغ رو ببری میخوای چیکار کنی با پولت؟ میخوای بری کانادا چیکار کنی باش؟ 7 میلیون بگیرم فکر کنم میشه 2000 لیر. فقط اون 1000 لیر که توی کیفمه میذارم که بشه 3000 لیر میذارم توی متکام که بذارم بقیه تو متکات میذاری. از اون لهجه شیرینت پیداست که تو متکا قایم میکنی. امتره جاش خیلی جاش امتره. عالی بسیار عالی. خب امیدوارم که بیشترین مبلغ رو ببری. حالا شانست تو چه شماره ایه؟ فکر کنم شماره 8 باشه. شماره 8 یعنی فکر میکنی که بیشترین مبلغ پشت شماره 8 که ما برات نگه داریم اینو؟ این جعبه خودته ها. اگه مبلغ کمی باشه در حد 1000 تومان 2000 تومان به خیریه اهدا میکنم. خب اما به امید خدا که 7 میلیون. اگه 7 میلیون اهدا نمی‌کنی آفرین خوشم اومد از صداقتت خوشم اومد. پس شماره 8 برای میلاد نگه می‌داریم. خیلی خب این شماره 8 برای تو. خب حالا 3 تا جعبه دیگر رو انتخاب کن. 3 تا جعبه دیگه اول بگو کدوم انتخاب می‌کنی؟ گیتار میزنن مدیر گروه بندتون هستن میتونن راهنمایی کنم؟ حمایت کنی شما پیشنهاد کنی. سیامک جان باش. میگه 8 خوبه. 3 تا دیگه چی؟ یکی دیگه هم تو بگو. سیامک بگه دیگه ها یا نوید؟ آقا سیامک بگه. 3 5 7 3 5 همه رو پشت سر هم گفت. وایسا. اوه چی شد؟ الان اختلاف پیش اومد. ببین خودت گفتی سیامک انتخاب کنه. فعلا 3 رو حالا 3 رو باز کنیم. 3 5 7. آقا سیامک سریای قبل هر کسی که انتخاب می‌کردن پشتش 1000 تا 1000 بود. الان می‌خوام آقا سیامک کدوم انتخاب می‌کنه؟ من اون رو انتخاب نکنم. پس 3 رو باز نکن کلا. خب باشه باز نکن. دیگه چه عددی گفتن آقا سیامک؟ 5 و 7 هم گفت سیامک میگه هر چی سیامک گفته اونو باز نکن. آره پس شما لطف کنید 6 و 9 رو باز کنید. 6 اول 6. خب اول 6 رو باز می‌کنیم برات. اول 6 دونه هم باید بگی دیگه نمیشه که. بیا دیدی حالا حرف سیامک رو گوش کرده بودی 1 میلیون از دست ندادی. اشتباه اما 3 و 5 و 7 باز کنید. همون 3 ها. حالا بریم 3 رو برات باز. 3 خوبه. 3 که سیامک جان گفت اول. 3 رو باز کنیم برات. درست گفتی. 5 و 7 اصلا باز نکنید. 5 و 7 اصلا باز نکنید. نه بمون. سیامک جون بمون. نه. ببین سیامک ناراحت شد. متاسفم 7 میلیون رو از دست دادی ولی از 1000 تومان فعلا مونده. 3 میلیون هم مونده. از مبالغ بالا 3 میلیون هم مونده. دیگه چی؟ یه دونه جعبه دیگه باز کن. خودت انتخاب. شماره 1 لطفاً. 1 رو برات باز کنیم. مطمئنی؟ بله. خیلی. 1 هم برات باز می‌کنم. 30000 تا خوبه دیگه. مبلغ پایینیه. خب لطف کنی شماره 4 هم باز. نه دیگه صبر کن چه خبرته؟ الان 3 تا جعبه رو باز که ما باید بهت پیشنهاد بدیم ببینیم جعبه‌تو میتونیم بخریم از چنگ در بیاریم. 300,000 تومان حاضری بفروشی؟ خیلی ارزون می‌خرید. نه دیگه 300,000 تومان خوبه. ببین اذیت نکن. 300,000 تومان مبلغ خوبیه. با توجه به اینکه 7 میلیون و 1 میلیون از دست دادی. من امروز سر کار نرفتم طرف 50 دیر ضرب کردم. 300,000 تومان خوبه دیگه واسه یه روز کار. نه نمیفروشی؟ ببینید 3 میلیون مونده و 700. ببینید 1 بدین اوکی گردم. نه 1 نمیشه. پس نمیفروشی. بریم دنبال بازی آقا. بریم دنبال بازی.
شماره 4 مطمئنی؟ بله. 4 رو برات باز کنیم؟ خیلی خوب. بله مطمئنم. 70,000. آفرین خیلی خوب شد. باز خوب ببین خوب شد به گوش نکرد سیامک. خب میلاد جون یکی دیگه لطفاً شماره 2 رو باز کنید. شماره 2 وای امیدوارم که 300,000 تومان همینطور داره مبالغ میره. خب 1000 تومان 100,000 تومان 700,000 تومان من یه 3 میلیون دارم یه 700 تومان. خب میانگینش میشه تقریبا 1,500. الان اصلا با من چونه نزن. دو تا دیگه بعد جعبه باز که از حالا واسه من چونه نزن. این چی میگه؟ دو تا جعبه یکی دیگه. یکی دیگه حالا که سر کار نرفتی بیا و یاری کن. یه جعبه دیگه هم باز کن میلاد جون. شماره 9 هم لطف کنیم باز کنیم. 9 خب 9 قبل از اینکه کله ما رو بخوره میلاد 9 هم براش باز کنیم. اوه ببین انقدر چونه میزنی یکی دیگه هم داره فرصت داری. یه جعبه دیگه الان چند می‌خریم؟ نه الان چند می‌خریم؟ نه الان نه به پیشنهاد نمیدم. فکر کردی الکیه. 1000 تومان 100,000 تومان و 700,000 تومان مونده. یک دونه دیگر رو باید باز کنی. یعنی بین شماره 7 ببین سیامک هم 7 رو گفته بودا. آخه 57 مونده. 100,000 تومان 100,000 تومان هم رفت موند. 1000 تومان موند 1000 تومان و 700,000 تومان. اگر چی بگم بهت والا 50,000 تومان میفروشی؟ آخه 50 کلا میشه 10 لیر 15 لیر میشه. یک کیلو برنج هم نمی. خب 100,000 تومان 100,000 تومان حاضری بفروشی؟ جعبتو 100,000 تومان جعبه شماره 8 رو 100,000 تومان حاضری بفروشی حالا که 350 ببینین 100,000 تومان چونه نزن میانگینه دیگه 300 آقا 250 خیر شدید 250 250 نه بذار بدم 2 دلم کم فرو نه آقا باز نکنم نه خودش هم پشیمون میشه جانم خودت هم پشیمون میشی از پیشنهادت. بگو ببینم میفروشی یا نه؟ شماره 8 شماره نمیفروشی؟ خب کدومو برات اول باز کنیم 5 یا 8؟ اول 8 رو لطف کنیم باز کنیم. 8 رو باز کنیم. وای بله نفروختی باریکلا خیلی خوب بازی کردی خیلی ممنون ولی خیلی چونه زدی. ببین همه هم حساب کردم امروز 200 لیر سود کردم 50 لیر بیشتر. آفرین کارت جبران شد. قربونت برم خیلی ممنون میلاد جون. خیلی ممنون تشکر. واسه شرکت کننده های بعدی هم میگم که به حرف آقا سیامک هیچ وقت گوش نکنن. به افتخارش. مرسی میلاد جون. خیلی ممنون. قربونت برم. نحوه دریافت جایزه رو بهت اتاق فرمان میگن. خیلی ممنون از شما. صداشو ببندین تو رو خود ما بتونیم خداحافظی بکنیم. ادامه برنامه با ما باشید. روزتون بخیر. خداحافظ. تشکر. خب شادی خانم مرض داری؟ زیاد. منم کم مرض ندارم. خیلی مرض دارم. اتفاقا امشب تمام مرض هام رو هم آوردم اینجا. تمام درد، مریضی، بیماری. چرا؟ چون مهمونمون بهترین پزشک ساله. Please welcome Dr. Wahid Arian. Thank you so much, dear Prime Minister, Royal Highness, distinguished guests, for coming here to honor us all together. دکتر وحید آریان. خیلی خوش اومدید.
خیلی ممنون مرا دعوت کردین سینا جان. بسیار خوش آمدید. قربون شما. خیلی باعث افتخار ماست که در کنارت نشسته باشیم. میدونم که باعث افتخار هموطنات که بودی، باعث افتخار ما هم هستی به عنوان همزبان و خیلی خوشحالیم که اینجا. امیدوارم البته شادی مشکلات و مسائلشو هنوز نه بذار شروع کنیم، بذار مصاحبه رو شروع کنیم، بعد هر مشکل و مسئله‌ای داشتی آخرش ان شاءالله که فکر نمی‌کنم دکتر کاری از دستش بر بیاد. دکتر باید بیاد بیرون بگه متاسفانه تا حالا این اتفاق افتاده؟ دیدی که مثلا تو فیلم‌ها دکتر میاد بیرون میگه متاسفانه نتونستیم، امیدی نیست. این اتفاق حالا بله اتفاق افتاده. زیاد وقت میشه ما طبابت هستیم، ما تمام جوابا پیش ما نیست. اکثر وقت پیش ما مریض میاد، ما نمیدونیم که همراهشون چی بکنیم. بعد ما عکس العمل همراهان مریض چیه وقتی این اتفاق میفته؟ چجوری میتونید آرومشون کنید؟ چون به هر حال تصور همه ما نسبت به دکتر، ما همه مشکلاتمون رو میخوایم دکتر حل کنه. بله وقت ما خودم که مریض میشم یا طفلک ما مریض میشه، ما میخوایم دکتر عاجل او را تداوی کنه. و در افغانستان جا ما با آنتی بیوتیک خیلی زیاد آشنایی هم داریم. حتما برای من آنتی بیوتیک بدن. تو ایران هم همینجوره. بله. تو ایران هم همینجوره. ما میریم به دکتر میگیم چی بنویسه واسمون. بله. افغانستان مشکلاتی را که در افغانستان یا در پاکستان هم دیدیم، اگر دکتر زیاد دوا نوشته نکنه دکتر مریض خفه میشه. هر چی بیشتر بنویسه بهتر. دکتر بهتر. ما افغانستان که چند سال پیش رفتم و همیشه فامیل خود اونجا میدیدم، ما همراه پدرم این موضوع رو یاد کردم و براشون گفتم که اگر من اینجا طبابت در افغانستان ما شروع کنم، فکر نکنم من 2 مریض هم داشته باشم. یکی که مشکلات مریضای ما خیلی زیاد است و معایناتی که به او ضرورت داره امکاناتش نیست متاسفانه. تو افغانستان متاسفانه جای زیاد تاسف است. و دیگه ای که مشکلاتشان ذهنی هم هست، مشکلات PTSD، mental health trauma خیلی زیاد است متاسفانه. و در پهلوی از این مشکلات دیگه ای است که اکثرشان آموخت کردن که تکلیفایشان به دوا رفع میشه. فقط نسخه باشه، هر مشکلی که باشه با دارو باشه. این مشکل خیلی کلان است، نه تنها در افغانستان بلکه در منطقه که ما هستیم در آسیا این مشکلات هست. توی کشورهای دیگه معمولا سعی میکنن تا جایی که میتونن اصلا دارو تجویز نکنن. خیلی سخت، مخصوصا آنتی بیوتیک. ولی خب ما اصلا میخوریم میزنیم، خودمون توی یخچال داریم مدل‌های مختلفش رو و هممون دکتریم. ما کلا چون کالچرالی و فرهنگی هم خانواده هامون همه میخواستن ما دکتر بشیم دیگه. خانواده هام تو خونه خودشون لوازم لازم برای دکتر شدن بچه رو دارن، تمام آمپولا، قرصا، دواها. خانواده شما نمیخواست تو دکتر بشی از ابتدا؟ اونا میخواستم من دکتر شم. در فامیل ما هم مادر ما خداوند جنت برشون نصیب کنه وفات کردن. در جیبشون آنتی بیوتیک بود، در جیبشون دوا بود. هر چی مشکلی که در خانه پیدا میشه مادر جان میداد، یا برشون دوای یونانی میداد و یا هم آنتی بیوتیک. ولی او کارم میکرد در افغانستان. ما تعجب بودم که چطور کارم میکنه. فکر میکنی چجوری کار میکرد؟ فکر میکنی دلیلش ذهنیه؟ یعنی ذهنی است. ذهنی یعنی یارو فکر میکنه خوردم دیگه خوب میشم دیگه. خوب میشم بله. ولی واقعا حتی من خودم که میرفتم از اینجا از دکتر از اینجا میرفتم بر مادر جان میگفتم که شکم ما درد میکنه، بر من کم دوا میداد. نمیفهم دوا چی بود ولی کار میکرد. کار میکرد. بابا دمش گرم. پس بعد تشویق کنیم مادرشو. پس تمام مادرایی که در افغانستان ایران هستن اینا میفهمن مشکلات چی است. میفهمن چون مادر یک دانش خاصی داره نسبت به فرزند و بیماری هایی که مثلا فرزند میگه قشنگ حس میکنه. کاملا. مادر و پدر همیشه درد اطفال خود خیلی بیشتر میفهمن. I desperately wanted to give back to the society which had given me so much. Every time that I step into the hospital and I interact with patients, I feel extremely rewarded. از خودت بگو چجوری اصلا علاقه‌مند شدی به، حالا به جز خانواده که همه خانواده‌های ما میخوان ما دکتر بشیم، حالا ما نشدیم، تو شدی بالاخره موفق شدی و افتخار آفرینش هم شدی. خودت چجوری علاقه‌مند شدی؟ چون من دوست نداشتم دکتر بشم، میترسیدم. ولی تو چجوری علاقه‌مند شدی؟ داستان طبابت ما قسمی است که ما در افغانستان تولد شدیم در سال 1983 سال عیسوی بود. در وقت جنگ های که شوروی‌ها در وقت بودن USSR، ما 5 سال اول در اونجا زندگی کردیم در کابل. مشکلات خیلی زیاد بود، بم و
تفنگ و تمام این موضوعات بود. بعد از 5 سال همراه فامیل ما تصمیم گرفتن که باید ما به پاکستان بریم به شکل مهاجر. خیلی زیاد مهاجرین از افغانستان به طرف پاکستان رفتن. وقت پاکستان که ما رسیدیم در اونجا ما در یک کمپ مهاجرا بود به نام بابو کمپ بود. اونجا زندگی شروع کردیم. با تاسفش در چند روز اول بود که تمام اعضای فامیل ما و ما خودمون مالاریا گرفتیم و از او که نجات یافتیم بعد از 3 ماه بود که ما سرفه کردم و این وقت بود که پدر و مادر ما بسیار زیاد به تشویش شدن. ما رفتیم به متخصص شش در داخل پشاور که بود. توی کمپ که نبود، بعد میرفتیم بیرون کمپ. بله داخل کمپ نبود. اونا گفتن که من توبرکولوز دارم و این مرض توبرکولوز در کمپ ها خیلی زیاد است به تاسفش. سل فکر میکنم. بله تی بی سل توبرکولوز. و قسم بود که ما زیر تداوی می دکتر بودم. تقریبا 1.5 سال بود. 1.5 سال. 1.5 سال تداوی هم میکرد و هر بار که من میرفتم علاقه من به طبابت زیاد میشد. و وقت رسید بعد از 1 سال که من رفتم دکتر بر من یک استتوسکوپ دادن. بر من یک استتوسکوپ دکتری که معاینت میکرده و میرفتی پهلوش برای بیماریت، بعد از 1 سال برات مثلا یه دستگاه پزشکی و گوشی پزشکی و اینا رو کادو گرفته بود. بله استتوسکوپ گوشی پزشکی بر من داد و در پهلوی از او هم یک کتاب طبابت بر من داد که او کتاب سیاه و سفید بود. من نمیفهمیدم دو چی بود ولی عکسای از او بسیار جالب بود و من گفت که من خوب میفهمم که تو یک روز دکتر میشی و همین بود که ما انسپایر کرد برای من یک احساس داد که در آینده امکان داره که من هم یک دکتر شم به شکل از او. و بعد از اون مهاجرت کردین و اومدین به اروپا، درسته؟ بله سال 1992 بود که جنگ های داخلی در افغانستان رخ داد. از یک سو جنگ ها خیلی زیاد بود، با ما هم بود، مشکلات بود، از یک خانه به دیگه خانه می رفتیم که از آتش دور باشیم و به ذهن من یک امید بود که یک روز امکان داره که من از این جنگ ها دور باشم. نمیدانستم چطور. این خیلی زیباست. این در واقع اون نور امید رو که توی وجود خودت بوده رو تو داری الان به بقیه علاقمندان، به تمام جوانان، نسل جدید، کسایی که فکر میکنن آیا روزی میتونن به آرزوهاشون برسن، دکتر بشن یا هر چیز دیگه‌ای که دوست دارن، و این خودش یه راهنماست و چقدر خوب که این نکات رو داری توضیح میدی. یه سر بریم به اتاق فرمان، دوباره برمیگردیم در ادامه در خدمتت خواهیم بود. همراه ما باشید. همچنان در خدمت دکتر آریان عزیز هستیم. دکتر تا حالا واسط پیش اومده مثلا رفتی یه مهمونی جایی بیان مثلا تو مهمونی یقتو بگیرم آی دکتر من گوشم اینجایی گوشم درد میکنه، اینجایی کمرم درد میکنه، حالا شده؟ سینا جان من مشکلات خودمو نگفتم. من قبل از اینکه نه اصلا من مشکلات خودمو نگفتم که من گفتم اصلا این کارو کردن باهات، بذار ببینیم خود دکتر چی میگه. چرا میترسی؟ من هم مشکل دارم. کمر من هم درد میکنه. فکر میکنم کمر همه ما شما درد میکنه. هممون کمری شدیم ندارن. نه دارن. دکتر هم مشکل داره. دکتر هم مشکل داره. این زندگیه شادی جان. شما مشکلاتو بعد یه جور دیگه حل بکنید. امشبو بی خیال شو، مشکلاتو یه جور دیگه حل کن. خب دکتر وقتی رسیدین انگلیس از اون موقع برام بگو. چه جوری چه کار کردی؟ چه جوری دانشگاه رفتی؟ چه جوری درس خوندی؟ کی مشوقت بود؟ وقتی من به انگلستان آمدم سن من بود 15 ساله. اینجا که آمدم بدون فامیل آمدم. تنهایی اومدی؟ تنها آمدم. من مکتب هم در افغانستان زیاد نخونده بودم، فقط 2.5 سال مکتب بود خوانده بودم و در جیب من $100 بود. چند سالت بود؟ 15 ساله با $100 $100 بود. بله. 2 سالم مدرسه رفته بودی؟ 2.5 سال مدرسه بود. 2.5 سالم مدرسه. ولی من امید داشتم یکی که ما بتونم درس بخونم و دومی که بتونم با فامیل خود و با کسایی که در افغانستان به تکلیف سردوچار هستن کمک بکنم. از مردم پرسان کردم که چطور میتونم من دکتر شم. اکثرشون خندیدن. اونا گفتن که وحید بیبی که تو از افغانستان آمدی، به مکتب هم نرفتی، در افغانستان مشکلات هم خیلی زیاد است و فامیلتان هم به پول ضرورت داره. و من کار شروع کردم در اجوا رود بود در لندن. کار میکردم به حیث سیلزمن
و به حیث در آشپزخانه هم کار کردم. ولی مهم بود برای من که ما بتونم بر فامیل خود پول روان کنم و برای شخص خودم هم پول داشته باشم تا کار بکنم و در تعقیب از او ما درس هم خواندم. در کنار کار کردن درس هم میخوندی و درس به شکل میخواندم که وقتی ما به طرف کار میرفتم در بس های بس هایی که در لندن شما میبینید، بس های سرخ، در این می نشستم و با خود درس میخواندم، انگلیسی و GCSE درس های مکتب میخواندم. و بعد از 1.5 سال بود که ما به کالج رفتم. از طرف روز من کالج رفتن نمیتونستم و از طرف شب شروع کردم. با اینکه 2.5 سال فقط درس خونده بودی توی افغانستان و اومدی اینجا کار میکردی و درس میخوندی، این وقفه‌ای که در واقع میشه تو درس خوندن پیش اومده بود، تونستی کالج ثبت نام کنی و بری کالج؟ تونستم ثبت نام بکنم و اینا از من یک امتحان گرفتن. امتحانم من بوردرلاین پاس کردم. اونا دیدن که میتونه امکان داره، امکان نداشته باشه، شاید بتونه یا نتونه. لب مرز بودی در لب مرز بود، بله. ولی ما باز هم دیترمینیشن از دست ندادم. من گفتم که میتونم این کارو بکنم. تا اینکه همه میگفتن کار کن، پول جمع کن، بفرست برای خانوادت، نمیخواد بری دنبال دکتری. اونا گفتن همیشه برای من گفتن که وحید وقت تو ضایع نکن. نیت بد نداشتن. ولی وقتی کالجم که شروع کردم، اکثر وقت بود من وقت می اومدم، چرا که از طرف روز کار میکردم. شبش که می آمدم خسته بودم، ولی باز هم بعد از قهوه خوردن بود متوجه درس بودم، چرا پیش من امید بود، پیش من آرزو بود و این اپورتونیتیزی که در انگلستان بود پیش من نبود در افغانستان و نمیخواستم این اپورتونیتیز از دست بدم. این همش برای من چانس‌های طلایی بود و میخواستم از هر چانس استفاده بکنم. از یک صنف به دیگر صنف میرفتم و در بین صنف‌ها از نصف شب هم ساعت 10-11 شب بود که میخواندم، درس میخواندم و خیلی زیاد زحمت کشیدم و این بود که بعد از 3 سال درس خواندن ما موفق شدم که به پانتون کمبریج برم و درس بخونم. واقعا باعث افتخار همه ما به عنوان حتی مهمون اینجا نشستی، واسه ما کلی افتخاره. دمت گرم واقعا. خواهش میکنم. ولی من به این معتقد هستم که هر کسی که کار بکنه، هر کسی که درس بخونه و زحمت بکشه میتونه به آرزوش برسه. و امی امید است و امی پیغام است که به جوانایی که هر کسی که این برنامه شما را تعقیب میکنه بفهمن که این اعتماد به خودشان از دست ندن و ناامید نشن. این سختی ها رو ازش فرار نکنیم و با ورود به این سختی ها و این در واقع میشه گفت این مشکلاته که میتونیم به آرزوها و خواسته هامون برسیم، وگرنه با فرار کردن از اینا که به جایی کسی نمیرسه. و تو یک نمونه بسیار عالی هستی برای این قضیه. دمت هم گرم. I continued working in the NHS and I soon turned my attention into philanthropy because I always wanted to give back, and that's the reason why I was inspired to become a doctor in the first place. اون لحظه‌ای که جایزه رو گرفتی چه احساسی داشتی به عنوان بهترین پزشک سال؟ خانواده‌ات، هموطنات، دوستات، چه احساسی داشتی؟ اون احساس رو برای ما اینجا بگو. و ما هیچ تصور نمی‌کردم. چند ماه پیش بود، 1 ماه پیش بود، مرا میمان کردن، گفتن که بیاین به انگلستان، داخل شهر لندن. برنامه خیلی کلان است از طرف استان نیوز پیپر چنل 4 بود و داخل که رفتم، خب گفتم که لیست میمانا کی است. دیدم که در لیست پرایم مینیستر بوریس جانسون بود، نخست وزیر انگلستان، و در پهلوی از او هم بود شاهزاده پرنس ویلیام بود، دیوید بکهام و تمام سلبریتی های انگلستان در او شرکت میکنند. خب نمیدونستی هم از قبل رفتی دیدی که بله اینا. بله. وقتی گفتم که میزتون میز اول است، خب رفتم داخل ببینم که میز اول چی است. حالا که میبینم که پیرس مورگان است، گری لینکر، فوتبالرها همشون نشستن به میزهای دیگه و ما به دنبال میز اول هستم که میبینم که دیوید بکهام نشسته به میز دوم همراه شاهزاده پرنس ویلیام. خب به میز اول شدم که همراه ما کی است. بعد چند لحظه بود که دیدم که نخست وزیر انگلستان آمد، پهلوی من نشست. میز اول بود. همراه من نشست و میهمانای دیگه خصوصی هم بود و اینا اعلان کردن که هنوزم هیچی نمیدونستی؟ نمیدونستم، هیچ چیزم نمیدونستم و همین لحظه بود که برای من خیلی زیاد جای افتخار بود. جای افتخار بود و جای بود خیلی تو unexpected.
نمیدونستم که چی عکس العمل نشون بدم، توقع نداشتم. و در ذهن من امو کلمات خودم آماده نکرده بود. من اگر این جایزه نصیبم نمیشه من چی بگم؟ و در همین حال بود که در ذهن خود زود آماده کردم، امی سپیچ خودم آماده کردم اگر برنده شم. و دوینا مکال اونا پرزنتر بودن، پرزنتر اونا گفتن که شروع میکنیم از بهترین پزشک انگلستان از سال 2021. خب و همین بود که اینا اعلان کردن که این دکتر وحید آریان است و تمام قصه داستان طفولیت مرا اینا به شکل ویدیو آماده کرده بودن، بر همگی نشان دادن. بعد این ویدیو رو از کجا گیر آورده بودن؟ از کجا پیدا کرده بودن اینا رو؟ اینا امرای ما پیش از پیش مصاحبه کرده بودند و از پیش ما خیلی مواد خواسته بودند، ولی بر من گفتند که ما از تمام کسایی که نامینیت شده هست به این جایزه و یکی از فاینالیست ما همشون این مصاحبه رو کردیم و این ویدیوها رو گرفتیم. ویدیوها رو گرفتیم، ولی من این تصور نداشتم، چرا که به خاطر کووید پزشکا خیلی زیاد زحمت کشیدن. تمام پزشکا به نظر من برنده این جایزه یک نفر نبود. من فکر میکنم که برنده این جایزه تمام پزشکا است، تمام کسایی که زحمت کشیدن 100% در انگلستان و هم خارج. 100%. شما یک کار خاص کردین، به خاطر این برنده شدین که یک خیریه یا مؤسسه خیریه رو راه اندازی کردین که کمک میکردین به مناطق جنگ زده. این دلیل و اینو شما چجوری به فکر این رسیدین که از اینجا کمک کنین به افغانستان؟ بله این کار ما که بود، ما در بخش عاجل انگلستان هم طول کووید کار کردم و در پهلوی از او بود کمک های خیری ما از طریق موبایل بود که به افغانستان، سوریه، یعنی پزشکانی که خارج از افغانستان هستن از طریق شبکه‌های اجتماعی و واتساپ و اینا با پزشکانی که داخل افغانستان یا توی کمپ‌های یا مناطق جنگی هستن مشاوره میدادن و کمک میگن. این ارتباط بین پزشکای خارج از انگلستان و داخل انگلستان از این طریق و از طریق این خیریه‌ای که شما داشتی برقرار شده و چقدر کمک کرده قطعاً. این مکانیزمشون اینا را تلمدیسین میگن و از طریق موبایل ما بار اول بود که در دنیا نشان دادیم که چطور میتونن از یک کشور به کشور دیگه شما نظر بدین. در داخل کشور امکانش هست، ولی اگر حال خواسته باشین میتونن از طریق موبایلتون شما با همراه یک جی پی تماس بگیرین. الان که دیگه اکثرا همینجوری شده، شما از طریق تصویری یا حالا تماس تلفنی با دکتر دیگه میتونه. ولی اگر از طریق موبایلتون با یک دکتر که در مملکت دیگه باشه تماس بگیرین، این مشکلات زیاد داره. 100%. و این بود که تقریبا 4-5 سال سر از این زیاد فکر کردم و با خیلی مردمایی که در NHS بودن، در National Health Service System در انگلستان، بخش صحی انگلستان بودن و بعد از او هم از امریکا و از کانادا و از استرالیا با ما همکاری کردن. این کار ابتکار تنها از من نیست، ولی از اکثر دکترایی که در خارج هستن، اینا همشون ما یک جای شدیم. من از واقعا اینو از ته قلبم از طرف همه بیننده‌های برنامه، همه برای بچه‌ها اینجا میگم، از خودت و از همه پزشکا و کادر درمانی در سراسر دنیا، هم توی انگلستان، هم توی ایران، هم توی افغانستان و همه جای دنیا واقعا سپاسگزارم. خیلی ممنون. حالا چون گری لینکر رو دیگه نمیدونم دیوید بکام و اینا رو میشناختی، فکر کنم فوتبالی هم هستی. اهل فوتبال هم هستی. هستم، بله تعقیب میکنم. تعقیب. خیلی خب ما یه فوتبال دستی اینجا بازی میکنیم، ببینیم میتونی مثل بکام استانت کنی و شوت بزنی یا نه. ببینیم. بله. بهترین دکتر سال با بهترین مجری قرن. برم عزیزم. من البته جایزه‌مو هیچ کس بهم نداده هنوز. باعث شد ببازه. همین که بهش گفتم مثلا دیدید همون به هم ریخت. مثلا نابود شدم رفت. دکتر شما برنده. نه خواهش میکنم، میخوام شما بعد ببرید. میبرین؟ نه من اصلا به شما میخوام اینا ببرم. شما می‌خواید سینا ببره چون جایزه‌شو نگرفته. خب راست میگی، جایزه بهترین مجری یعنی همین الان بردن منو بردین زیر سوال دیگه. دکتر شما ببر لطفاً. شما ببر، بذار من خودم ببرمت. این خدمت شما. برو بریم. آقای دفاع آقای دکتر بسیار عالیه. نره آقای دکتر. یک اشکال نداره.
یکی دیگه من اصلا یه حرکت تکنیکی بکار نمیزنم به خیلی حواستون باشه شما نشان بدید حداقل دروازه‌بانو بذار جلوی دروازه آره وسط باشه آقای دکتر عزیز واو آفرین نه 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 آها این دفاع نه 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 آفرین یک مساوی شده یک بله جفت یک 3 تاییه سینا باز میخواد ملق بزنه آره توی دروازه زمین فوتبال اینجاست عزیزم نه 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 گل خودی 2-1 دیگه شادی جان شما نه من اصلا جسارت دکتر دست هنوز به دسته های فوتبال دستی نزده 2 تا گل زده من بازی کنم بله شما بزن بازی نه آقای دکتر نمیشه شما خب پس من اینجا رو میگم شما اینجا رو بگیری من اینجا رو دکتر تو درست آره اینجوری بهتره ای بابا اصلا احتیاج به من ندارین دکتر جان یا خودش داره خودش گل میزنه این تفلک الان گل کرده دیدی دفاع رو دیدی دکتر جان نمیذارم امکان نداره خیلی خوب سه دیگه بردن 3-1 تموم یک بار دیگه هم بازی بکنه نه بذار قهرمان ما شادی جان تشویق بفرمایید به افتخار شما دکتر ولی واقعا 3-1 منو بردی بدون اینکه دستتو اصلا به دسته های این فوتبال دستی بزنی نه خواهش میکنم همراه من شادی جان همراه من شادی جان بود و همراه ما نه من الان تمام دوستای ما بودن قربونت برم من دمت برای من میگفتن که چی بکنم قربونت برم من خیلی لطف کردی و باعث افتخار خیلی ممنون عزیز دلی مهمون بخش موسیقیمون یکی از هنرمندای خوب باحال رفیق قدیمی آرش صبحانیه. اسم کار چیه؟ فرشته ها و منم یه کمکی بهش میکنم اگه به عنوان فرشته؟ به عنوان فرشته هم که بال میزنم میرم رو صحنه. ببینم چه کرده. ابر سیاهی بالای سره تو آسمون میگرده با شلوار و با پیرهنش تو آسمون میگرده ماه و نگاه و خنجرش تو آسمون میگرده ستاره ها دور و برش تو آسمون میگرده تو آسمون میگردن دنبال تو میگردن تو آسمون چشمات فرشته ها میگردن تو آسمون میگردن دنبال تو میگردن تو آسمون چشمات فرشته ها میگردن فرشته ها میگردن آفتاب جنگ صورتش تو آسمون میگرده تاج طلای بالای سرش تو آسمون میگرده شیشه گلاب قد کمرش تو آسمون میگرده از این ور و از اون برش تو آسمون میگرده تو آسمون میگردم دنبال تو میگردم تو آسمون چشمات فرشته ها میگردم تو آسمون میگردم دنبال تو میگردم تو آسمون چشمات فرشته ها میگردم فرشته ها میگردم
نقش شما هم به عنوان فرشته واقعا دیدی؟ قابل تقدیر بود. دیدی که آره اصلا من نبودم آرش زبانش بند میومد تفلک نمیتونست. نه نمیتونست. نه باشیم بریم خستم تموم کردی نشده دیگه. خداحافظی نکردم. اولا که سکون دیگه. دوستان عزیز مسابقه هفته پیش این لیوانه بود که عکس مهمون برنامه رو گذاشته بودیم اینجا جای لوگو. یه تعدادی تشخیص داده بودن، یه تعداد دیگه هم چیزای دیگه پیدا کردن که ما تغییری توش نداده بودیم، نمیدونم چه جوری. به هر حال این از این. برای مسابقه امشب هم همین شرایط. یه دونه فرق بین دو تا عکسی که من و شادی تو پیج اون میذاریم بعد پیدا کنین، همین. برای تماشای آنلاین برنامه یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب بنده، کانال تلگرام بنده، پیج شادی خانم که الان عکسو میذارن شما باید برین جواب بدین اینه. پیج بندم که اون یکی عکس رو میذارم اینه. دیگه ببینم چیکار میکنید. مرسی، شبتون بخیر.